بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان بسیار عزیز سمنگانی، خواهرها و برادرای محترم، جناب سالیس، تمام همکارایی که از کابل خدمتتان تشریف آوردن، ما با تواضع خدمتتان آمدیم. ما نوکرایتان هستیم و نوکر که پیش بادار خود بیاید بسیار با تواضع میاد، چون در جمهوریت مردم اصل هستند، حکومت شاخه. اگر ریشه مردمی وجود نداشته باشه نظام خشک میشه. درخت هرچی قوی باشه اگر ریشهش ضعیف شد باز درخت نیست، باز حاجت بر تیشه و اره نداره، خودش سقوط میکنه. از این جهت اول من میخوام تشکری ما از همه خواهرها و برادران، از علمای کرام، از بزرگای ما، از جوانای ما، از تمام اقشار سمنگان، از خاطر حمایتشان از جمهوریت و نظام جمهوری اسلامی افغانستان ابراز کنم. واقعا تشکر از بود. شما افغانستان کوچک هستید به این معنا که مثال همبستگی و همزیستی کل افغان‌ها با هم است. مخاصتاً ما و همکارای ما، جناب معاون صاحب، جناب محیب صاحب، جناب صافی صاحب، جناب امیدی صاحب، سراج صاحب، اندرابی صاحب، جناب لودرسی صاحب، دکتر صاحب زیا، دیگه همکارای ما، ابریمزای صاحب، سادات صاحب، همه خدمت تا نزی خاطر آمدیم که اول مراتب تسلی خود را از خاطر حادثه 23 سرطان خدمتتان تقدیم کنم. به همه تسلی میتیم و سر شجاعت و فداکاری قوای امنیتی و دفاعی خود افتخار میکنم. جناب سراج صاحب، پیشنهاد واضح تقدیر معنوی و مادی همکارای ما را که در روز خوب درخشیدن به زودترین فرصت به ما ایراد کنم. اینا قابل تقدیر است. و جناب سالیس، ضرورت واضح است که هم شاروالی سمنگان و هم ریاست امنیت ملی سمنگان به زودترین فرصت دوباره آباد شود. چشم دشمنای افغانستان کور خواهد بود، اینو تعمیر آباد میشه. که توازه سه بیاولاندیز راوله او واحد عملیاتی لارنه اجرا کرد. سرعت باید باشه، مردم باید ببینن که چیز را که دگاه خراب میکنن، ما برای آبادانی پیدا شدیم نه برای خرابی. ما که سمنگانه هر دفعه میشنوم تهمینه به یادم میاد، او مادره که سهراب تولید کرد و سهراب که رستم خواهد، او شیرزنه و او تمدنی که واقعا درخشید. خود کم نبینی در تاریخ همیشه سمنگان در شورای بزرگ ابریشم یک نقش کلیدی داشته، در حماسه های ملی ما نقش کلیدی داشته. نام ولسوالی های تانه ببینیم چی زیبا نام های داره. از او جهت ما به طرف سمنگان به طرف محرومیت نمیبینم، ما به طرف یک سمنگان میبینم که جز لاینفک انکشاف سرتاسری افغانستان باشه. از او خاطر حرفایتان زیاد بود، من 13 بخش مشخص یادداشت کردم. من سر نقطه اول می آب سمنگان والیس قول محکم بندتان دوباره بررسی میشه تا آخر سال سر تصمیم گرفته میشه که تمویل شد. تمام بندای آبگردان که زیر بررسی بود دوباره
در ظرف همی 6 ماه آینده برای هر ولسوالی مورد بررسی قرار میشه و حداقل 4 بنده آبگردان برتان داده میشه. آب میفهمین آبروی ماست؟ من مجبور بودم اول آبهای بزرگ مدیریت کنم، چون کس باورش نمیشد که سلما ساخته شوه یا کجکی دوباره آب بگیره یا بعد از 700 سال بند کمال خان ساخته شد. او بنداره 700 سال پیش خراب کرده و اینال پس آبادش کرده. بندای شمال افغانستان چنگیز خان خراب کرد. انشالله تعالی ایره باباد میکن. آب ما آب روی ماست. میفهمین کل همسایه پشتی ما گرفتن میگه به این جان کوچک خود آمده ای آبای بزرگم آر میکنن. از ماست و ما تعلق داره، ما مدیریتش میکنیم و باز موضوعی شما مدیریتش میکنیم. موضوع دومتان سرک هست. یک سرک که از دره صوف با بامیان میره از خاطر کرونا ماتل شده، مسیر روز پیشم بررسی کردیم. این سرک به زودترین فرصت شدت میتیم، بخش دیگهش زیر پلانگذاری بود تا مشکل سرکا خارا برادر هایی است. خب میفهمین مشکل چیست؟ اگه ما پرسان نکنم کار نمیشه، اگه ما پرسان کنم از جای مختلف انتقاد میاد کل چیز از دست خود گرفته. آن شما کار میخواین یا بیکاری؟ مشکل سرکایی است که برتان بارها دروغ گفتن، آمدن در تدارکات که میگن سرک تکمیل است، حالی که میبینیم نقشایش در دست قرار داده. من یک 6 ماه کار دارم که مدیریت سرکایتو نکنم. آره خودم پای لوچ کردیم و میفهمین که یک دفعه که ما پای لوچ کنم انشالله تالا باید اسمیم. موضوع معادن تا یکی از کلیدی ترین موضوعات است. 4 روز پیشم سر معادن زغال سنگ جلسه داشتیم. ما یادداشت گرفتیم، بعد از این کارایتان شد برتان گزارش از تطبیق میدیم. درست است؟ معادنتان زیر توجه قرار میدید. جناب سالی صاحب، جناب محب صاحب، علیزه صاحب تشریف دارن همراه همکارایشان سر امنیت پس میم. من علیزه صاحب دی معادن و امنیت ما تکیلی دیدم. سراج صاحب، زیاد صاحب، اندرابی صاحب. اگه این معادن امنیت نکردین باز ما شما خدای ناکده روابط ما خراب میشه. یکی دیگر خود درک میکنی روابط امرای من خراب نکنی، چون اگر امرای شما روابطشان خراب شد امرای من روابطشان خراب است. نه انشالله تعالی جدا اینا اقدام میکنی. مسئله ره که همه برادرها و خواهرها گفتن مسئله اساسی است که یک منبع عایداتی بزرگ بر مخالفین جمهوریت اسلامی افغانستان شده و از طرف دیگر یک ثروت عظیم است. راه ها باید باز شوند. فابریکی غوری در مرحله اول سر معدن زغال سنگ سمنگان تمرکز اساسی خود کرد. تولید فابریکی غوری دو روز پیش، از 4 روز پیش دیدم به 800 تن فیروز رسید. و مشکل در ایست که یک قسمت مردم امرای یک قسمت مخالفین دسته یکی کردن که ثروت طبیعی سمنگان غارت کنند. دیگه به اینا اجازت ندین که اینا را غارت کنن. در قسمت زراعت کارهای زیاد بکار است. در این بخش در ظرف چند هفته آینده یک پلان انکشافی را برای تزریق سرعت در امور اقتصادی ما به ملت افغانستان ارائه خواهد کرد. و چیز را که قبلا برتان میگیم توضیحات زیاد باز پسانتر خواهد آمد ایست که القای خاص انکشافی را دور تولیدات عمده گرفتیم. از انگور یاد کرده، سر انگور یک کار بسیار کلان جریان داره. ما در حدود 1 میلیون تن تولید انگور داریم در سال. اینی مدیریت میشه انشالله تعالی در انگور سمنگان از ولسوالی را که ذکر کرده. بادامتان نام خاص داره، جنگلات پسته‌تان اینا را.
حلقه ترتیب میشه، حلقه انکشافی به شکل خوشه‌ای که ما بتانیم میره مدیریت کنیم. و ضرورت عمدترین مسئله در زراعت در قدم اول آب است، در قسمت دوم بازار است، و در قسمت سوم انسان است. انسان باید مولد شود، زمین ما باید نتیجه داشته باشه. عرفای تانه گرفتیم به ترتیب انشالله تعالی. شما گفتین که قبلا رئیس جمهور پیشتان نامده، ما افتخار از زیر دارم که پیشتان آمدیم، از خاطر که وعده ما محکم شود در ظرف یک سال، سالی سه با ما دوباره پیشتان می که باز نگوین که یک دفعه آمد و در مابین از او جناب محبسه یک دو جلسه ویدیویی امرای مردم شریف سمنگان با کار داریم که باز از پیشرفت برشان گزارش بدیم. پارچه امتیان خود چهار ماه می باشنیم، سه دفعه هر روبه اگه یک دفعه امرای که دیگه یک صحبت داشته باشیم، حال دلها که نزدیک باشه زبانها با هم نزدیک میشه. بخش معارفتان خواهر گرامی ما سر صحبت کردن، 15,000 بس نو معلمین در ظرف دو هفته آینده به اعلان سپرده میشه. و ولایاتی که امرایش برشان توجه نشده بود در صدر کار جناب وزیر صاحب امیدی قرار خود داشت. و تعادل بین معلمین زن و معلمین مرد به صورت اساسی در این رعایت خواهد شد. ما فعلا خوشبختانه احصایه دقیق داریم. در وزارت معارف 15,000 بست استفاده نکده بود و تقسیم منابع عادلانه نبود. امیدی صاحب این منابع را عادلانه می سازه، طفل محور می سازه، زن محور می سازه، شهروند محور می سازه. و احصای دقیق دارن کل ازی، کل معلم ها فضل خداوند از چشمایشان عکس گرفته شده، حالا می فهمیم که کی کیست. و انشالله تعالی به زودترین فرصت از خاطر که ما اولادای خدا خوش آمدید بگوییم ای اجرا خواهد شد. در بخش تحصیلات عالی از همکار بسیار عزیز جناب رئیس مؤسسه تحصیلات عالی تشه، من خود معلم هستم، غریب آدم هستم، وقتی که از این کرسی که یک امانت است و یک بار عظیم از خلاص شدم، بازم در صف شما خواهد آمد. افتخار من همیشه بهترین کاری که من داشتم ریاست کوانتون کابل بود، مخصوصا پیشنهادتان در قسمت زبان ازبکی و زبان پشتو توجه جدی خواهد شد انشالله تعالی بر از یه اردو برتان زد برابر. و او روز متکان خورد، زیاده از 3,000 نفر فارغ تحصیل طب امکان دولتی را میداد. 3,000 دکتر تربیه کرده میتونین در سال؟ 70% از این مؤسسات تحصیلی خصوصی در خانه کرایی است. او خراب برادر ها مرا کمک کنین که همین پشت سویه بگردیم. اگر مهندس خرابی کنه خسابا یک دیوال چپم میشه، اما اگر دکتر خرابی کرد ما شما را میکشم. از دست همی نیمه دکترها همراه ما کمک کنین که خلاص شویم، که کل ما به یک حساب واضح بیاییم. مقصدم چیز در قوه بشری، افغان استعداد بسیار بالا داره، پلان گذاری غلط شد. ما کل ما گلای خودروی هستیم، فضل خدا، و گل خودروی بوی خوب داره اما خارم داره. خار تعمل کنین از گل، از انسان افغانستان انشالله تعالی یک باغ وسیع که کل زبانهای افغانستان، کل اقوام افغانستان و کل ملتهای افغانستان در وجود داشته باشه خدا ببینه. و سمنگان در این باغ انشالله یک موقعیت کلیدی خواهد داشت. پروسه تعیین معاونین زن در 34 ولایت افغانستان از طرف وزارت محترم زنا، ارگانهای محل و کمیسیون اصلاحات اداری روی دست است. به اساس معیار است. هیچ کس به اساس ارتباط خود با اراکین دولت، با وکیل صاحب، با نهایت احترام، با شخصیت های برجسته تعیین نمیشه. معیارهای مشخص یک کمیته واضح است
که حق به اختار برسه در 3 ماه انشالله تعالی یه انجام میشه. زنای سمنگان یک معاون والی را از بین خود خواد دیدن که انتخاب میشه. پسانتر میام سر اداری محلی. قسمت دوم نقاط است که برادر بسو عزیز با فساحت تمام ما معلولین نمیگم تا ما افراد دارای توانایی مختلف میگم تا. معلول کلمه منفی است. عالی زبان فساحت خود ده. یک آدمی که مشکل در یک بخش جسم خود داشته باشه داره، فصاحت خداوند جلشانه او با او اساس تقسیم نکرد. جناب سالی صاحب ضرور است که ما قانون تطبیق باید یک ضرب الاجل بر حکومت تعیین کنیم که فیصدی استخدام افراد دارای توانایی مختلف در کدام مدت در دوره ما اجرا میشه. تعهد ما برتانمی، اما یک مشکل دارین خودتان و او را خواهش میکنم خودتان حل کنید. اتحادی های مختلف هستین، با مجردی که میخواییم یکیتان انتخاب کنین 10 تای دیگه تان میاییم ویتو میکنین. از او خاطر است که افراد دارای توانایی مختلف از شما در وزارت انتخاب میشه. گوش ما کر شد و نزدیک بود. یک ضرب المثل است، میگه قاضی جوانا در آخر خود اعدام کرد. شما به یک موافقه واضح برسین سر میارم و با نهایت احترام یک قسمت افرادم سوء استفاده میکن، میان فحش میتن، میان اتاقای دولتی را در وزاره میشکنن، اینا را میشکنن. ای با فرهنگ مرتبط نداره. از خاطر که توانایی مختلف دارین حق توهین دیگران نداره. حسابدهی قانون گفتین، قانون باید سر کل مراد شد. مخصوصا سرکای کابل یک قسمت چور کرد. ضرورت واضح است که کسایی که دارای توانایی مختلف است با شفافیت و با معیار خود. ما همراهتان یکی میشیم، یک اتحادیه سرتاسری را تشکیل کنین که به اساس از او ما بتانیم حق بقدار برسانیم و از معاون صاحب اول ممی درخواست کرد. کوچه نوته تاسی افغان مخکل دین عزیز اولوس مشتی تراسم تاسی واقعا نیرسی بیوی زم تاسی لجمله نه ما تا اینه ویلی چه کوچه ایده انتخاب می انتخاب آوی زی افتخار لرم چه ده کوچی وینه نرازم. افغانستان 3 بخش داشت: دیشین، شهری و کوچی. و کوچی وسیله ارتباط ما. امروز صدها میلیون دلار گوشت از خارج، گوشت درجه 3، درجه 4، درجه 2 وارد میکنین از خاطر که مراتی افغانستان از بین بود. ما باید به طرف مالداری، به حیث مالداری قرن 21 ببینیم و به او اندازه که کوچه افغانستان در 40 سال گذشته محرومیت دیده، بسیار کم قشر دیگه دید. چون از یک طرف جنگ بود، از طرف دیگه خشکسالی. او سال پیشتر دیده قیمت مراتی ما را وقتی که در بادغیس و فاریاب خشکسالی آمد در حدود 300 میلیون دلار کار بود که تنها ما برار نجات بدیم. از این خاطر ضرورت واضح است که تمام مردم افغانستان یکی دیگر را درک کنند و این 4 ولایت جمع بدخشان و تخار میتونن نیم افغانستان نان بدن. از این جهت ضرور است کوچی به یک قوم تعلق نداره. کوچی ترکمن داریم، کوچی ازبک داریم، کوچی عرب داریم، کوچی ایماق داریم، کوچی پشتون داریم، کوچی تاجیک داریم. این یک شیوه زندگی است. مقتول باید یک بلتن لاسو بکنه او دا ضرور است لاسو بکنه. در کلی و پراختیا پا وزارت که تست خاص پروژه برابر سویدی او مالداری بنده آمق است چه کرهن بنده زی پانگه چون تاس بنده با پانگه چون. مشارکت تان در 2 بخش مطرح شد. اول مشارکت در اداره محلی. جناب والی سه
هدایتم برتانیز که ادارهتان بررسی کنین. هیچ بخش سمنگان باید خود ده اداره محروم نبین. کتوازی سب داده طول افغانانو کرده که ازبکی وایی، که پختو وایی، که دری وایی، که نوری زبی وایی، طول ده ده یه ملت غری دی ده دو افغانانو منز که تفکیک گناه ده. محلی ادارت که سم ورکه برخه ورکه چی طول زنو کنه. ضرور است که همه ده آینه اداری و بر زن و ولسوالیا یک ترکیب واضح رسش فکر کنید که همه خود ببین. ریشای دولت مثل که در اول خدمتتان گفتم وقت قوی میشه که خود مردم خود ده اداره ببین و این ضرور است. در بخش ملی یک از جوان همکار ما شکایت دارم، مثل که آقای زهیر با همین تمام جان و زبانش از سمنگان نیست که گفتین شما وزیر نداره. این که تعداد کم است و سرکش توجه میکنیم، حرفای شما را احترام میگذاریم، مگر عادلانه با صحبت ما خود عادت داریم یک کم غلو میکنیم و غلوی تن قابل قبول. هفت کرسی اندیشه فلک زیر پا کند تا بوسه بر رکاب قرز در سلان بزند. ضرور است که محرومیت یک کم جلوه بتین، اما انشالله تعالی یک گوش شنوا، حکومت شنوا دارین که برتان گوش میکن. و تشکر میکنم سر از این از نقاط دیگه تانه، ما این ضرور است که دیده شود که افراد وجود داره. در این بخشم جناب سالی سب توجه تانه میخوام امید که کدرا روز بر روز انشالله رقابتی میشه و در این حال تعدل ولایتی باید وجود داشته باشه و بسر کشم ما توجه زیادتر میکنم. نقطه ره که از شما تقاضا داریم باعث یک جوان ایست که میارا را روشن کنین که ما از واسطه وسیله برای که هر جوان سمنگانی انشالله تعالی خود ببین. نقطه آخرم در قسمت درجه بودن ولایت است. دلیلی که بند مانده از خاطر تشکیلات دولت است. من یک دو عرض خدمتتان دارم. یک پیشنهاد شما به جای نیست. یک روز فکر کردین که منابع برزی از کجا می؟ شش سال پیش که من رئیس جمهورتان شدم 400 میلیون دلار کسر بودجه داشت. کرونا آمد کل دنیا رو به پای شد. دیجه کس بینان نشد. کلی پس دمو چیز است که جناب والی صاحب شما اشاره کردید. و او ایست که گنج های پنهان خود است. سرمایه پنهان خود باید انکشاف بدید. اما چیزایی را که هر ولایت افغانستان میخواه دیگه طرف صدقه بین المللی نبینیم. ما مجبور هستیم بعد از این درد خود خود ما دوا کنیم. کاری که شما گفتین کارهای بنیادی است و از امو خاطر معصمت بلند و نظریات بسیار سازنده مردم سمنگان تشکر میکنم. کلی است که منابع پنهان خود انکشاف. اما کمک های بین المللی اول در دست ما نیست. قسمت زیادش می دست عامه 92 از 90 فیصد زیادترش به 4 ولایت رفت. برنامه ما برنامه ملی است. برنامه سالی است. برنامه دولت ما دولت تیم دولت ساز برنامهش ملی است. ملی چی معنا داره؟ هر ولایت افغانستان باید خود او ببینه. هر ولسوالی افغانستان بالاخره هر قریه افغانستان. میثاق شهروندی یکی از امون است. برنامه دسترخان ملی از امی خاطر مطرح شده که ما بتانیم به هر قریه افغانستان رسیدگی کنیم و انشالله تعالی در طول از امی دو سال خواد دیدین که کمک مستقیم. خواهش ما ایسته که در ثبت تذکره امرای ممکاری کنیم. دو چیز اگه وجود میداشت جناب عبدالصف وکیل سبب، یکی تذکره برقی و دیگه موبایل. ما پول میتونستم مستقیم به خانواده افغانستان انتقال بدم. در مابین هیچ نوع وسیله دیگه و اینمی هدف ماست. اما نقطه کلیدی من مخصوصا از وکیل صاحبای محترم خواهش میسته که تمرکز سر انکشاف
منابع داخلی افغانستان ایجاد کنه و مقایسه کنه چی زیادترین منبع انکشاف بوده میتونه. در مثال آب، مخصوصا آب بندای آبگردان در حدود 240% به اساس یک آمارسنجی نتیجه داشت، در حالی که برق چون افز مراقبتش نمیشه 10% باز اوقات پوله نمید. مدیریت سرکای ما تغییر کرد. عرف مئیس که از وکیل صاحبای محترم از پارلمان چون بودجه را آخر تصویبش شما میکنین اولویت بندی کنین، خرد ریزه را برای چوکاتش بیاین همی پروژه حیاتی را به صورت اساسی مدیریت بکنین. و شمال افغانستان آینده بسیار مهمش هم رای آسیای مرکزی است. یاد تان هسته که وقتی که 6 سال پیش مرا پرسان کردن که سیاست خارجی تا از کجا شروع میکنیم و گفتیم ترکمنستان، سرم خنده نکرد. دیروز همراه رئیس جمهور محترم ترکمنستان بازم صحبت داشتیم، 4 پروژه بزرگ در حرکت است که واقعا زندگی افغانستان تغییر داده. فردا همراه برادرم رئیس جمهور ازبکستان و برادرم رئیس جمهور قزاقستان صحبت داریم. ما و شما خود باید در چارچوب یک منطقه بزرگ اقتصادی بودیم. در اینجا بازاریابی برتان کلیدی است، انکشاف منابع کلیدی است و از نگاه برق یک قرارداد بزرگ امرای ازبکستان بسته کردیم. برای 10 سال قیمت برق 5 سنت میمونه. این منابع در حال انکشاف است چون این فایده مشترک است و ضرورت واضح است که افغانا همسایه خود درک کنه. بدون همسایه زندگی کده میتون؟ اگر همسایه نیک داشته باشید آرام هستین یا نی؟ اگر خدا ناکده همسایه بد داشته باشید همیشه در حراس هستین یا نی؟ امرای آسیای مرکزی ما بهترین مناسبات داریم. بعد از 120 سال پس به صورت کلیدی وصل شده و هدف ما ایست که امرای کل جوان. عرف آخرم در قسمت صلح است. امید است اعلان دیروز مرشونیده باشه. تصمیم آخری صلح را مردم شریف افغانستان بگیم. لوی جرگه مشورتی افغانستان در زودترین فرصت دایر میشه که از شما مشوره بگیم. این ملت افغانستان است. اگر مشکلات با وجود نمیامد داخل لوی جرگه دایر میشود. اما در لوی جرگه هیچ نوع مشکل نیست که 2 بار یا 3 بار دایر شد. سال گذشته لوی جرگه ما را یک جهت داد و واقعا از اشتراک همه و از اشتراک همه سمنگانیا دیمه تشکر میکنم. منتظر عزیزتیم که باز حضورتان در لوی جرگه افغانستان ببینیم، نظریات بسیار مهمتان بشنویم و از وکیل صاحبام دیروز هم خواهش کردم باز که رخصتی تانه بر چند وقت که لوی جرگه دایر میشه انشالله تعالی به عقب خواد بردازین، چونی یک فرصت بزرگ است که از معکلایتان نمایندگی کنیم. پا آخر که بیا لطول نه منه نکن دزلل کومه نه ما تا ویارل ده چه تاسه دومره را سره می نوکلن. برای ما کلانترین افتخاری است که شما مرا خوش آمدید میگید و شما میگین که آمدن تیم ما، تیم خدمتگارایتان یک نقطه امید ایجاد کرده. کوشش ما و شما و وعده مشترک ما ای خود بود که دریچه امید وسیع تر بسازیم و به یک اعتماد متقابله انشالله تعالی بدل کنیم. تل دیوی افغانستان، یشسن افغانستان، زنده باد افغانستان، پاینده باد سمنگان و سمنگانیان.